سلام به همه دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امشب ما اومدیم برای قدم زدن در یک محله بسیار لوکس در شمال شهر شیراز. اسم این محله لوکس مالی‌آباد هست که یکی از محله‌های گرون قیمت شیرازه. قیمت خونه اینجا نسبت به جای دیگه شهر گرونتره. اینجا انواع مغازهای مواد غذایی، پوشاک، دکوراسیون داخلی، فست فود و غیره هست که اجناس درجه یک و با کیفیتی رو میفروشن. پس با ما همراه باشید تا این محله لوکس و زیبا رو از نزدیک ببینیم. اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما لایکش کنید و فراموش نکنید که کانال ما رو سابسکرایب کنید تا ویدیو جذاب بعدی رو از دست ندید. شماره 391.
شماره 625 شماره 625